سلام، سعید شیبانی هستم، کارشناس ارشد نرم افزار با بیش از 12 سال سابقه تدریس در دانشگاه‌های مختلف. امروز با یک ویدیو آموزشی جذاب دیگه در رابطه با نحوه جستجوی فاویکن هش ها در سایت شدان در خدمت شما هستیم و امیدوارم بتونم با استفاده از تجارب خودم سهم کوچکی رو در پیشرفت شما عزیزان داشته باشم. قبل از هر چیز اگه هنوز کانال ما رو دنبال نکردید لطفاً و حتماً الان این کار رو انجام بدید و لایک و کامنت رو هم فراموش نکنید. خب دوستان، ما بیایم اول ببینیم که این فاویکن هش ها چی هست و ما دنبال چه چیزی داریم میگردیم. فاویکن ها یا فاوایکن ها که حالا معروف همه میگن فاوایکن، حالا تلفظش رو من زدم میگه فاویکن. فاویکن ها یه آیکون های کوچیکی هستن که داخل بروزرها درست بعد از هر تب وجود دارن کنار عنوان سایت و موقعی که ما اون سایت ها رو بوکمارک هم میکنیم اینها رو مثلا میاد اینجا به ما نشون میده این فاویکن این سایته، این فاویکن این سایته، فاویکن شدانه. پس فاویکن رو که همه باهاش آشنایی داریم، اما میگه که یه راه آسون برای پیدا کردن سایت های مختلف یا تکنولوژی هایی که دارن استفاده میکنن همین فاویکن ها هست. چرا؟ چون شدان میاد اینها رو داخل در واقع اون دیتابیس خودش ذخیره میکنه که میبینید این دیتا رو گفته که محتواش یه ایمیجه که با بیس 64 این انکودینگ شده. این دیتا، این بیس 64 یه ایمیجه که با این بیس 64 انکودینگ شده و بعد این هش هست که در واقع اون مقدار هش شده اون آیکون هست که با اون الگوریتم مرمور هش 3 با این الگوریتم هش میشه و در این قسمت قرار میگیره و این قسمت آخر هم اون آدرس لوکیشن آدرس در واقع اون فاویکنه هستش. پس این اطلاعات رو سایت شدان برای ما نگه میداره و ما با استفاده از همین هش مرمور 3 خب میتونیم چیکار کنیم؟ اون فاویکنایی که مورد نیاز هست رو پیدا کنیم. اما اینکه چجوری ما بیایم این فاویکونا رو پیدا کنیم، اون هش رو، چند تا راه داره. یک، اینکه ما اون آدرس فاویکن رو داریم. مثلا این سایت اومده چیکار کرده؟ گفته که فاویکن هاشینگ اند هانتینگ ویت شدان. این اومده چیکار کرده؟ گفته آقا یه برنامه من می‌نویسم با پایتون 3 توی اون MMH3 که همون مرمور هش 3 هست، خب یا تری، مرمور هش تری رو ایمپورت کرده، کتابخونه ریکوست و کودکس رو استفاده کرده و اومده اینجا چیکار کرده؟ یه درخواست ریکوست با استفاده از کتابخونه ریکوست داده به اون سایت و چیکار کرده؟ آیکونش رو گرفته داخل ریسپانس ریخته، ریسپانس رو اومده محتواش رو بیس 64 کرده داخل فاویکن ریخته و بعدم با استفاده از همین مرمور هش 3 اومده اون رو هش کرده و هش رو پرینت میگیره. اینجوریه که شما اگه بهش یه در واقع آدرس فاویکنی بدین اون به شما هش شده شو برمیگردن. اما ابزارهایی هم هست که آنلاین این کار رو انجام میدن، مثل این سایت favicon-hash. خب حالا بقیهش هم خیلی طولانیه. این سایت هم همین کار رو انجام میده. مثلا من اگه خواسته باشم الان این سایت فیلیمو رو فاویکنش رو بردارم و به این سایت بدم، کافیه بیام توی هدش و این فاویکن، این آدرسی که اینجا هست رو چیکار کنم؟ این آدرس رو بردارم تا اسستش رو برمیدارم. از است به بعدم که آدرس خود سایت هست، کل اینو کپی میکنم و اینجا پیست میکنم و هش URL رو که میزنم این به من میگه مقدار معادل با در واقع فاویکن هشی که فاویکنی که به من دادیم، هش معادلش میشه این. خب من این عدد رو کافیه بردارم و بیام داخل چی؟ داخل سایت شدان با استفاده از http.favicon.hash چیکار کنم؟
این هش رو جستجو کنم. پس من میام داخل سایت در واقع شدان و میگم http.favicon.hash و 2 نقطه اون در واقع آدرسی که به من داده شده رو میزنم و اون نتایجی که برای من لازم هست رو میاد. اما یه بحثی که وجود داره، حالا بذاریم من این کپی کنم این هشه رو، فکر کنم یه چیز متفاوتی به من داد با اون چیزی که قبلا وجود داشت. خب حالا اینو تا جستجو میکنه، حالا این به چه درد میخوره؟ یعنی من کجاها میتونم از این قابلیت استفاده کنم؟ مثلا یه سری تکنولوژیایی هستن، خب این تکنولوژی ها همشون یه آیکون مشخص. ببینید این جستجو که کردم برای من 2 تا از سرورهای فیلیمو رو آورد، آی پی هاش اینجا هست که یکی توی حالا روی آلمان هست، یکی روی یونایتد استیت هست، انجینیکس استفاده میکنن و بقیه ماجرا. یعنی من به راحتی تونستم با آیکون فیلیمو، با فاویکون فیلیمو 2 تا از آی پی های فیلیمو رو پیدا کنم. حالا یه سری در واقع مثلا مثل این گیت هاب که اومده همه اینها رو داخل یه فایل CSV ذخیره کرده، یه سری تکنولوژی ها هستن مثل جنکیز، خب یا مثلا ریاکت، مثل زمپ، مثل سیسکو مثلا. خب اینا برای خودشون یه فاویکونایی دارن و من اگه خواسته باشم مثلا یکی از اینا رو پیدا کنم، کافیه این هشاشو یا خودم حساب کنم یا از تو مثلا این گیت هابای این شکلی بیام چیکار کنم، این هشا رو بردارم و جستجو کنم. حالا تا این نتایج رو میاره ببینیم دیگه چه چیزایی داره. این جستجو نکرد. خب ببینید مثلا فرض کنید پلسکو داره، گوگل رو داره، همه هشای معادلش رو حساب کرده اینجا برای ما نوشته. مثلا دل رو داره، اوپن وی پی ان رو داره، ارزم به حضورتون که بلو هاست رو داره، گیت لب رو داره. مثلا من میخوام گیت لب رو پیدا کنم، خیلی راحت میام چیکار میکنم، اینجا گیت لب رو پیست میکنم و اینتر میکنم و این میاد برای من تمام در واقع اون دیتابیس خودشو میگرده، هر جایی که فاویکون گیت لب وجود داره اونها رو در نتایج جستجو برای من میاره. خب ببینید این هر جایی که در واقع گیت لب وجود داشت این اومد چیکار کرد، گیت لبا رو با این هش برای من پیدا کرد و آورد. حالا یه جایی یه مثلا باگی پیدا میشه، یه در واقع مشکلی پیدا میشه، میگه مثلا توی گیت لب این مشکل وجود داره. خیلی راحت ما میتونیم پس بیام اینجوری گیت لب رو پیدا کنیم. مثلا گیت لب الان نگاه کنید توی ایران 136 تا گیت لب وجود داره، مثلا توی چین بیش از 5370 تا گیت لب وجود داره. مثلا حتی محصولات دیلینک رو ما خواسته باشیم، مثلا دیلینک وب کم و هشش چی میشه، اچ پی پرینترها، نمیدونم نتفلیکس، مثلا نتفلیکس رو یه جستجو بکنیم باید جالب باشه، یا مثلا داهوا دی وی آر های داهوا، مثلا نتفلیکس رو من جستجو بکنم. میگم بعضی نگاه کنید خیلی راحت میاد این تمام این در واقع آی پی هایی که شدان قبلا اینها رو جستجو کرده و توی اونها آیکون نتفلیکس وجود داشته همه رو برای ما در واقع لیست میکنه. میگم خیلی مثلا فرض بفرمایید که شما یه مثلا مشکلی پیدا میشه، یه باگی پیدا میشه تو مثلا زمپ، راحت شما میتونید بیاین اینجا زمپ یا مثلا تو HPILO یا توی HPILO رو هم یه سرچی بکنیم تو ILO یا سرورهای HP مثلا این مشکلی پیدا میشه، خیلی راحت ببینید شما میتونید بیاین اینو جستجو کنید که توی ایران هم فکر کنم بالای 1755 تا در واقع نتیجه ریزالت برای ما، یا مثلا مودمای زایکسل یا هواوی
مثلا هواوی سرچ کنید، هواوی برای اندروید هاست، یا یوبیکیوتی برای رادیوها، یوبیکیوتی ایر او اس، مثلا این ایر او اس ها مخصوص رادیو هاست. مثلا اگه ما سرچ کنیم خیلی راحت میتونیم رادیوهایی که دارن از یوبیکیوتی استفاده میکنن که توی ایران هم زیاده، ببینید توی ایران قرمز نزدیک 338 تا پیدا کرد. توی ایران میگم خیلی استفاده از این یوبیکیوتی زیاد هست که حالا بیشترش هم 404 و بقیه ماجرا دل، نمیدونم کیک پی اچ پی یا هر تکنولوژی دیگه ای که در واقع جوملا، حتی ببینید جوملا مثلا من میخوام سایت هایی رو پیدا کنم که توی اون جوملا وجود داره، کافیه اون در واقع به شدان بگم برای من سایت هایی رو بیا که فاویکونشون این هش رو داشته باشه. خب فکر کنم برای امروز هم کافیه. ممنون از نگاه زیباتون، خیلی ممنون که دنبال میکنید. حتما لایک و کامنت رو فراموش نکنید. اگر نظری دارید، اگر دوست دارید که آموزشی رو در واقع ایجاد کنیم، ما تولید محتوایی کنیم که موضوع خاصی مد نظر شما هست، حتما اونو تو کامنت ها تو کانال تلگرامی بگید و حتما ما اونو آموزش جدیدی ایجاد خواهیم کرد. ممنون از نگاه زیباتون. خدا نگهدار.